حالا که کل سناریو رو دیدی، وقتشه به یه واقعیت تلخ برسیم. دیگه نمیتونی فقط با خاموش کردن یه دستگاه احساس امنیت کنی. دستگاه‌های شنود بدون باتری، گوشی خاموش امنه. فرض کن توی یه جلسه خیلی مهم هستی، گوشی تو خاموش کردی، حتی حالت پروازم گذاشتی، حواست هم هست، جلوی وبکم لپتاپ تو پوشوندی، فکر میکنی امنی، درسته؟ ولی اشتباه میکنی. همین حالا پشت آداپتور گوشه اتاق یه دستگاه کوچیک که حتی باتری هم نداره داره صدای نفساتو ضبط میکنه. هیچ چراغی نداره، هیچ بوقی نمیزنه، هیچ آنتنی ازش بیرون نیست، ولی کار خودشو میکنه، داره جاسوسی تو. و بدتر این که شاید اصلا خودت این وسیله رو خریدی و فکر کردی یه شارژر معمولیه. تو این ویدیو قراره یه دنیای واقعی ولی ترسناک رو با هم بررسی کنیم. دستگاه‌های شنود و بدون باتری، جاسوسی هایی که هیچ وقت نمیفهمی اتفاق افتادن و روش هایی که میتونی تا حدی خودتو نجات. اینجا دیلی گیک چالش، جایی که میخوایم با اطلاعات واقعی جلوی تکنولوژیایی که برات پنهان شده رو بگیریم. پس همین حالا کانال رو سابسکرایب کن و بزن. دستگاه‌های شنود بدون برق یعنی چی؟ خب اصلا چطور ممکنه یک دستگاه بدون باتری، بدون برق، بدون اتصال دائمی اطلاعات رو جمع آوری کنه؟ ما وارد یه دنیایی شدیم به اسم Passive Surveillance Devices، یعنی دستگاه‌هایی که خودشون اکتیو نیستن بلکه فقط وقتی انرژی از محیط میگیرن فعال میشن. این تکنولوژی از کجا اومده؟ از همون جایی که کارت مترو یا تگای فروشگاهی کار میکنه، همون RFID ها، قطعه‌ای که بدون باتری فقط وقتی امواج بهش میرسه فعال میشه. RFID ها سالهاست که داره تکامل پیدا میکنه، از شناسایی اجناس تو انبار تا کنترل رفت و آمد کارمندا و حالا ضبط و انتقال صدا یا لرز. انرژی هاروستینگ یعنی چی؟ یعنی یه مدار کوچیک که بتونه امواج محیطی مثل 5G، 4G یا وای فای رو جمع کنه، مثل یه پنل خورشیدی ولی مخصوص امواج رادیویی. تصور کن یه تگ RFID تو شارژر جاساز شده باشه. وقتی موبایلتو نزدیکش ببری انرژی کافی تولید میشه تا این تگ روشن بشه، صدا یا دیتایی که جمع کرده رو بفرسته به گیرنده. و این دقیقاً همون چیزیه که در جاسوسی‌های پیشرفته داره استفاده میشه. چطوری این دستگاه‌ها کار میکنن اصلا؟ بذار یک مرحله به عمق تکنولوژی بریم تا بهتر درک کنیم. حسگر یا میکروفون که صدا یا لرزش رو با حداقل توان ممکن ضبط میکنه. اندازش به کوچیکی یک دونه شن یا یک دونه برنجه. با پردازشگرهای RFID یا ESP این پروسه رو تکمیل میکنه. فقط وقتایی که انرژی محیطی کافی باشه فعال میشه. میتونه داده ها رو ذخیره یا منتقل کنه. از امواج 4G آنتن میگیره و انرژیشو از وای فای و بلوتوث و میدانهای مغناطیسی شهری جمع میکنه. هیچ باتری نداره ولی با سیگنال های محیطی شارژ میشه. مکانیزم انتقالش چجوریه؟ بعضیاشون لحظه‌ای ارسال میکنن، بعضیای دیگه فقط وقتی یک گیرنده خاص نزدیکشون میشه دیتا رو باز میکنن، مثلا یه موبایل خاص یا ریدر رمزدارش نزدیکش بشه دیتا رو ارسال میکنه. روش‌های عجیب‌تر هم هست. بازتاب لیزر از پنجره، صدای داخل اتاق از طریق ارتعاش شیشه خونده میشه. این تکنولوژی از دهه 80 تو شوروی استفاده میشد که بهش میگفتن ویژوال مایکروفون. فقط با فیلم گرفتن از یه جسم صدای محیط رو بازسازی میکرده. توی ویدیوهای معمولی هم میتونه کار کنه. یک حالت دیگه از طریق وای فای هستش، استفاده از تغییرات جزئی تو سیگنال های وای فای برای تشخیص حرکت و صدا، مثل اینکه با سیگنال اتاقت رو اسکن کنن بدون اینکه اصلا دستگاهی داخلش باشه. همه اینا یعنی هر سیگنالی که تو فضا هست میتونه خودش یه منبع جاسوسی باشه. نمونه های جاسوسی واقعی با این تکنولوژی: آداپتورهای جاسوسی که FBI سال 2018 هشدار رسمی در موردشون داد. بعضی از شارژرهای موبایل تقلبی که از بازارهای آنلاین مثل ایبی و آمازون تهیه میشن برد جاسوسی بدون باتری داخلشون هست. لامپ‌های LED جاسوسی: تو پروژه‌ای به اسم لوسی محققات تونستن از تغییرات نور LED برای انتقال دیتا استفاده کنن. یعنی یه لامپ معمولی میتونه داده جمع کنه و در نور خودش کد کنه که یه دوربین بیرون بتونه بخونه. جاسوسی از طریق نور مادون قرمز: تو دبی یک پرونده جاسوسی صنعتی مشخص شد که دوربین هایی که به ظاهر خاموش بودن با نور مادون قرمز کد میفرستادن. این نور با چشم دیده نمیشه ولی دوربین مخصوص میتونه اونو بخونه. اینا واقعی ان، منتشر شدن. ما تو دنیای زندگی میکنیم که دیگه دستگاه خاموش وجود نداره، فقط چشم ما نمیتونه ببینه داره چی میگذره. تا اینجای ویدیو اگر باورت نمیشد الان مطمئنا شوکه. اگه از این مدل ویدیوها خوشت اومده همین الان یه لایک بزن تا بدونم باید بیشتر برم سراغ رازهای تاریک تکنولوژی. بریم سراغ ادامش که قراره عجیب تر بشه. آیا راهی برای محافظت
قیمت هست بله، ولی 100% نیست. وسایل خودتو از جای معتبر بخر. شارژر و آداپتور فیک مهمترین راه ورودی هستن. حتما برند معتبر رو با بسته‌بندی پلم بخر. کیف های ضد امواج رو هم میتونی در نظر بگیری. برای مواقعی که امنیت کامل میخوای، سیگنال موبایل، بلوتوث، وای فای رو مسدود میکنه. مخصوص روزنامه نگارا، وکلا و کسایی که پرونده های امنیتی دارن. خاموشی واقعی تو بعضی از گوشی ها مثل آیفون حتی تو حالت خاموش هم فایند مای فعال میمونه. تنها راه اطمینان جدا کردن فیزیکی باتریه که الان تو اکثر گوشی ها ممکن نیست. بررسی با تجهیزات RFID ریدر دستگاهی هستن که میتونن سیگنال‌های مخفی رو تشخیص بدن. تو کشورهای پیشرفته مثل آلمان و ژاپن بعضی فروشگاه‌ها این سرویس رو دارن. نرم افزارهای اسکن نشت وای فای، اپلیکیشن هایی که میتونن سیگنال‌های مشکوک اطراف رو نشون بدن. البته خیلی محدود و دقیق نیستن. حالا که کل سناریو رو دیدی، وقتشه به یه واقعیت تلخ برسیم. دیگه نمیتونی فقط با خاموش کردن یه دستگاه احساس امنیت کنی، چون همین حالات دستگاه‌های وجود دارن بدون برق، بدون نور، بدون اتصال، دارن تو رو میشنون، میبینن و اطلاعاتتو میدزدن. این تکنولوژی‌ها فقط تو فیلم‌ها نیستن، تو خونه‌ها هستن. اگه بخوای تو قسمت بعدی برات آموزش ساخت یه دیتکتور ساده RFID رو بذارم. فقط کافیه تو کامنت‌ها بنویسی بله بیشتر میخوام بدونم، یا قسمت دومو بساز. سابسکرایب یادت نره، چون اینجا دیلی گیک چالش و ما از چیزای حرف میزنیم که هیچکس جرئت نمیکنه. مرسی که تا پایان ویدیو همراه هم بودید. خوب باشید.